مسئله ازدواج جوانان خیلی مهمه، جز مسائلی است که اصلا نباید از او غفلت کرد. راههایی برای تسهیل ازدواج، امکان ازدواج برای جوانان باید پیش بینی بشه. بعضی از این راهها هزینه مادی هم نداره، فقط تصمیم گیری لازم داره، توجه لازم داره. هر چی که ما بتوانیم در جامعه مسئله مشکل جنسی جوانان را حل کنیم، این به نفع دنیا و آخرت جامعه ماست، به نفع دنیا و آخرت کشور ماست. من بیم از این دارم که نگاه بی‌تفاوت نسبت به مسئله ازدواج این در آینده تبعات سختی رو برای کشور به وجود بیاورد. اون کسانی که مبانی اسلامی را در ذهنها متزلزل میکنن، اون کسانی که شعارهای اصلی انقلاب را مورد تعرض جدی قرار میدن، اون کسانی که نهاد خانواده رو بی ارزش جلوه میدن، ازدواج رو بی معنی وانمود میکنن، اینا هست امروز تو جامعه ما. نمیشه در مقابل اینها بی تفاوت ماند. ازدواج موجب نشده است و نمی شود، تشکیل خانواده موجب نمی شود که وضع معیشتی افراد دچار تنگی و سختی بشه، بلکه ازدواج ممکنه گشایش هم ایجاد کنه. بعضی از تصورات و سنت‌های غلط در مورد ازدواج وجود داره که اینها دست و پاگیر است، مانع از رواج ازدواج جوان هاست. این سنت ها رو باید عملا نقض کرد. انگیزه برای ازدواج باید تبدیل بشود به یک اقدام عملی، یعنی ازدواج باید تحقق پیدا بکند. اینی که خدای متعال می‌فرماید ان یکونوا فقراء یغنهم الله من فضله، این یک وعده الهی است. ما باید به این وعده مثل بقیه وعده های الهی که اطمینان می‌کنیم، به اون وعده ها باید اطمینان کنیم.